آدم در هیاهوی زندگی خودش را گم می کند، اما همیشه نوری هست که آرام و بی صدا راه را نشان می دهد. کافی است لحظه‌های تأمل کنیم و دوباره به درون خود برگردیم. نور کبریا منم غرق جفاکاری، مگر با من وفا کردی؟ زبان لال آسی را به وصف خویش وا کردی. دلم در تیر راهی ها اسیر خویش میل غغزید، تو با یک جلوه پنهان مرا از من رها کردی. نه جانم میل گفتن داشت، نه دل را گفتگو پیدا، تو با آوای خاموشت مرا سوی صدا کردی. اسیر سایه های شک میانه ببود و نابودم، تو با نوری ز بیچونی دلم را آشنا کردی. هزاران پرده بر جانم حجاب دیدن تو، شب تو خدا نگاه خود مرا محو لقا کردی. کنون در هر نفس گویم نه از من بلکه از رویت، تو این ویرانه را سرشار نور کبریا کردی. دلم را از غبار عادت دیرینه برکندی، مرا از خاک این عادت به اوج ماورا کردی.